ما بیماران اشرف و تمامی اشرفیان میدونیم که رژیم از زر، از زبونی و از طلسم شکستگی خودش به این کار بیاورده، این کار زبونانه، این کار فضاحتبار، برای اون جز شکست و جز رسوایی چیز دیگه نداره. وقتی که وزیر خارجش، تمامی امام جمعه هاش، تمامی سرکرده هاش به زبونی میفتن و حاضرن تن به این کارها بدن، از اون طرف عشق تمساه خانواده ریختن و کشته در اشرف آوردن، از این طرف ممانعت برای درمان بیمارانی سرطانی، آخرین در کجا و در کدام مرام پذیرفته شده است. من به عنوان یه اشرفی و به عنوان یه بیمار میگم که این اقدامات زبونانه به جز بوی تلسم شدی این رژیم برای ما نداره و ما از اون طرف پشتمون به مردممون، به حامیانمون گرمه و مطمئنی این کارها روزی در جوامع بین المللی، در دادگاه های بین المللی محاکمه خواهند شد و اون روز هم دیر نخواهد بود. خواهرمون الهام به علت سرطان تیروئید تحت عمل جراحی قرار گرفت و باید یودتراپی میشد. بارها و بارها کمیته سرکوب مانع انجام یودتراپی اون شد. همینجور که همه میدونن، همه بیمارای سرطانی مراقبت‌های خاصی رو نیاز دارن، ولی ما به علت محاصره اشرف هیچ کاری نتونستیم برای این بیمار انجام بدیم و برای عود و رشد بزرگ شدن رشد غده تیروئید تنها کاری رو که برامون مقدور بود انجام بدیم این بود که دوز داروی تیروکسین رو در این بیمار خیلی زیاد کنیم تا بتونیم غده تیروئید رو سرکوب کنیم، ولی خود این عوارض و علائمی رو در بیمار به وجود آورد که باعث مشکلاتی براش طی این مدت شد. کمیته سرکوب مانع دادن پرونده‌های پزشکی بیمار رو نمیده، آزمایش رو که بیمار انجام میده که همه جای دنیا مرسومه که میدن دست خود بیمار، به ما نمیده، به بیمار نمیده و پیش خودش نگه میداره. از اون طرف از یک هفته قبل گفتن که برای اینکه بیمار برای یودتراپی آماده بشه باید داروش رو قطع کنه. قرص تیروکسین بیمار قطع شد، ولی دو روز قبل مجددا کمیته سرکوب مانع انجام یودتراپی بیمار شد. الان بیمار داروش هم نمیگیره، علائم و عوارض کمکاری داره، یعنی ضعف، خستگی، خواب‌آلودگی و این مشکلات زیادی رو برای بیمار به وجود آورده و مانع کار روزانه‌اش میشه. فقط بیمارای سرطانی ما نیستن که تحت فشار این کمیته سرکوب قرار میگیرن، بلکه زایمان به عنوان پزشک زایعات این فشار و این محاصره ظالمانه رو در تک تک بیمارا که نیاز به ویزیت پزشکان متخصص یا انجام بررسی های بیشتری رو دارن به خوبی میبینم. بعضی از بیمارا بیماریاشون کهنه مزمن میشه، دوچاره به نقطه بدتری میرسه، عوارض بیشتری پیدا میکنه. حتی مواردی رو ما داریم که 7-8 ماه و یا بیشتر حتی تشخیص ندارن و ما نمیدونیم که با این بیمارا چه کار بکنیم. من امیدوارم که صدای ما از اشرف به کلیه ارگانهای بین المللی و کسانی که از حقوق بیماران دفاع میکنن برسه و مانع این فشارها بر بیماران در اشرف بشه. Thank you.